عزیزان و همراهان گرامی، درود به شما و سپاس از توجهی که به برنامه خودتون دارین. 14 شب چلچراغه و با شما گفتاری نو آغاز میکنیم و امید داریم که این هماندیشی ها به قله های داناییتون که نه به دامن اون تراوتی هرچند اندک بخشیده باشه. بهانه امشب ما یک شعر آشناست، یک بیت آشنا که از فرط تکرار حتی نخنما شده، ولی تا سالهای سال زیبنده ترین پوشش افکار ماست. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند تا تو نانی به کفاری و به غفلت نخوری. اگه من معلم آدمیان بودم میگفتم روزی 1000 بار از روی این بیت بنویسن. نمیدونم چرا هر وقت این شعر رو که میشنوم به شدت احساس شرمندگی میکنم. نپرسین چرا، چون تا این اندازه به حساب اومدم. یه لحظه تصورشو بکنین، این جهان با همه نظم شگفت‌انگیزش و ارتباطات پیچیده عظیم برای ما آفریده شده. باور کنین برای شما با این ابعاد کوچیک همه این عناصر دست به دست هم دادن. چقدر عزیز و مهم هستین. شما هم احساس شرمندگی میکنین؟ خب حق دارین. گاهی برای یک لطف کوچیک در حلقه دوستانتون بارها ابراز امتنان میکنین، پس چرا این الطاف بی شما رو به حساب نمیارین؟ عجیب نیست؟ شاید این لطف اینقدر بزرگ و عمومیه که دیگه به چشمتون نمیاد و اون رو از سر وظیفه و امرت کاملا طبیعی میدونین. این گردش عظیم و پر رمز و راز هستی برای ماست، برای این یگانه و دردانه آفرینش. میتابن، میچرخن، میوزن، میسوزن، میبارن، جاری میشن فقط و فقط به خاطر ما. انصافا حواستون هست؟ میخوام ازتون این سوال خیلی جدی بپرسم، اینایی که گفتم از نظر شما لطف بوده یا وظیفه یا اینکه یه اتفاقه؟ پاسخ شما تکلیف خیلی چیزا رو روشن میکنه. به دور براتون نگاه کنین، ببینین چه خبره. با پیشرفت‌های علمی روز به روز به این حیرت افزوده میشه. سعدی بزرگوار در دوره این شعر رو گفته که بشر فقط به یه دانش ابتدایی از جهان هستی دست پیدا کرده. شاید به مزاق امروز به مصرع اول این شعر بشه یک دیوان اضافه کرد و در مصرع دوم گفت تا تو نانی به کفاری و به غفلت نخوری. مجموعه هستی با کم لطفی های ما آشنا و با بی توجهی های ما البته متقابلا بی توجه. اون کار خودش رو میکنه، اطاعت میکنه و توقعی هم نداره. شاید تنها توقعش این باشه که با به اصطلاح پیشرفت های روزافزونمون چوب لای چرخش نذاریم تا کماکان بتونه محیطی مناسب برای زندگی ما فراهم کنه و همچنین برای آیندگان، البته اگه خودخواهی های ما اجازه بده. بیش از هر دوره ای از تاریخ بشر امروز به رفاه و آسودگی فکر میکنه، رفاهی که تنها دره تنهاییش رو ژرفتر و هولناکتر کرده. از بس دور نشیم، یکی لطف کرده، یکی این ساز و کار رو میزان کرده. کسی که لطف میکنه ولی توقعی هم نداره. آیا شما اگه لطفی بکنین و پاسخی نگیرین بازم لطف میکنین؟ میبینی پاسخها چقدر در عین بدیهی بودن دشوارن؟ میتونی جواب ندی ولی نمیتونی این همه لطف رو انکار کنی. همین که صبح پا میشی و همه جا نور پاشیده شده که تو روزت رو آغاز کنی، همین که همه چیز برات فراهمه و زمین مثل مادری مهربون تو رو تغذیه میکنه، هم جسمت رو هم روحت رو. تولستوی میگه مردم اون چیزی رو که دوست دارن میشنون. متاسفانه این جمله حقیقت داره، اغلب مردم اون چیزی که به مزاقشون خوش میاد و ترجیح میدن. واژه کلیدی این بیت فهم کنم غفلته و ما و میلیون ها آدم قبل ما مرتکبین همین غفلتیم. انگار فقط ما اومدیم تو این دنیا که غفلت کنیم. بره غفلتمون در چرای دائم به میشی عظیم و جسه تبدیل شده. به قول معروف غفلت میکنم پس هستم. شما چطور؟ چه بیتابانه میخواهمت ای دوریت آزمون تلخ زنده به بوری، چه بیتابانه تو را طلب میکنم بر پشت سمندی گویی نوزین که قرارش نیست و فاصله تجربه بیهوده است. بوی پیرهنت اینجا و اکنون، کوها در فاصله سردند،
دست در کوچه و بستر حضور مأنوس دست تو را می جوید و به راه اندیشیدن یأس را رج می زند. بی نجوای انگشتانت فقط و جهان از هر سلامی خالی است. راستی چرا یادمون میره؟ ما که حافظه خوبی داریم و تو حساب کتاب و چرتکه بازی هم نشون دادیم که موجودات قابلی هستیم. نانی به کف آمد و ما بر اساس یک قانون نانوشته نان قفلت سقف میزنیم. اینا همون قوانینی هستن که نیاز به بازنویسی دارن. شاید باورش سخت باشه اما ما تو سرازیری افتادیم و با یه سرعت سرسام‌آور داریم پیش میریم. ترمزا بریدن. کی میتونه توی شیب تون تعادل خودش رو حفظ کنه؟ ترمز شما تو این سرازیری همون غلبه بر غفلته. تو سرازیری ها لزومی نداره شما انرژی مصرف کنین. خیلی چیزا تو این دنیا و ظواهرش چیزی جز زاویه این شیب نیستن. اونا موتور حرکت شما میشن و شما بی هیچ زحمتی پیش میرین و خب طبیعیه که سرعت که بگیرین فراموشی هاتون هم با شما سرعت میگیرن. میبینین چه ساده اتفاق میفته؟ شاید همین برنامه شاید همین گفتگوی من و شما خودش ترمزه. نیت ما که این بوده، همه تلاش ما این بوده که شیب حرکتتون رو کم کنیم. ما که نه، شاعران و نویسندگان و متفکران و اندیشمندان، اونا هم همین نگرانی رو داشتن. واکنش شما در برابر سقوط دیگران چیه؟ میستین و تماشا میکنین یا تشویقشون میکنین؟ اگه حقیقتی شکار شما شده یا حتی اگه به تفسیری از زندگی دست پیدا کردین، اونو تو پستوهای افکارتون پنهان میکنین؟ حقیقت شما رو مهربون میکنه، بخشنده میکنه، یادتون میاره که باید دیگران رو دوست داشته باشین. مولانا میگه رو سر بنه به بالین، تنها مرا رها کن، ترک من خراب شبگرد مبتلا کن. ما ایم و موج سودا شب تا به روز تنها، خواهی بیا ببخشا، خواهی برو جفا کن. از من گریز تا تو هم در بلا نیفتی، بگزین ره سلامت، ترک ره بلا کن. ماییم و آب دیده در کنج غم خزیده، بر آب دیده ما صد جای آسیا کن. خیره کشیست ما را، دارد دلی چو خارا، بکشد کسش نگوید تدبیر خون بها کن. بر شاه خوب رویان واجب وفا نباشد، ای زرد روی عاشق تو صبر کن وفا کن. دردیست غیر مردن آن را دوا نباشد، پس من چگونه گویم که این درد را دوا کن. در خواب دوش پیری در کوی عشق دیدم، با دست اشارتم کرد که از سوی ما کن. گر اژدهاست بی ره عشق است چون زمرد، از برق این زمرد هی دفع اژدها کن. آیا زمردتون رو پیدا کردین؟ تو سینه تونه بیکار نشسته، جاش مش سنگ بی بها نشوندین که نه تنها برقی ندارن که برق زمردتون هم خاموش کردن. چقدر تاریکی سلطه سنگینی داره وقتی چراغ دل روشن نیست و چقدر سرده وقتی گرمای عشق فرو مرده. در سرما که گلی نمیرویه، دیگه عطری در هوا پراکنده نمیشه و دیگه این دشت خشک بر بال پرنده بوسه نمیزنه. شاید من اینجا در این جعبه جادویی و این طرف دنیا باشم، ولی بدون قلبم سخت به تو نزدیکه. من با دستام دنیات رو رنگی میکنم، تو هم بیکار نشین. چقدر دنیای امروزمون خالی از عطر خوش دوستی هاست. تمام اونایی که باید از سرزمین وجودمون تبعید کنیم و رخت سلطانی پوشوندیم و مالکان اصلی رو با خفت و خالی روندیم، بذار حقیقت تو رو آزار بده، ولی این از این بهتره که دروغ آرامت کنه. کاش بر ساحل رودی خاموش عطر مرموز گیاهی بودم، چون بر آنجا گذرت می افتاد به سرابهای تو لب می سودم. کاش چون نای شبان می خواندم به نوای دل دیوانه تو،
خفته بر هودج مواج نسیم می گذشتم ز در خانه تو. چون پرتو خورشید بهار سحر از پنجره می تابیدم، از پس پرده لرزان حریر رنگ چشمان تو را می دیدم. کاش در بزم فروزنده تو خنده جام شرابی بودم. کاش در نیمه شبی در دالود سستی و مستی خوابی بودم. کاش چون آینه روشن می شد دلم از نقش تو و خنده تو. صبحگاهان به تنم می لغزید گرمی دست نوازنده تو. کاش چون برگ خزان رقص مرا نیمه شب ماه تماشا می کرد. در دل باغچه خانه تو شور من ولوله برپا می کرد. کاش چون یاد دلانگیز زنی می خزیدم به دلت پرتشویش. ناگهان چشم تو را می دیدم خیره بر جلوه زیبایی خیش. کاش در بستر تنهایی تو پیکرم شمع گناه می افروخت. ریشه زهد تو و حسرت من زین گناهکاری شیرین می سوخت. کاش از شاخه سرسبز حیات گل اندوه مرا می چیدی. کاش در شعر من مایه عمر شعله راز مرا می دیدی. در شعر من مایه عمر شعله راز مرا می دیدی. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارن تا تو نانی به کفاری و به غفلت نخوری. همه از بهر تو سرگشته و فرمان بردار. شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری. انگار هر روز باید این دو بیت رو تکرار کرد. ارزش زندگی ما به عهدهایی است که می‌بندیم و در واقع وفای به این عهدهاست که به حضور ما در این دنیا معنی میده. گاهی وفای به عهد موجب طرد شما میشه. خب بشه. اونایی که شما رو از سر خودخواهی برای خودشون میخوان از وفای شما به عهدتون چندان راضی و خوشحال نیستن. بنابراین باد مخالف بسیار میوزه، ولی بدونین که باد بادک در باد مخالفه که اوج میگیره. از همون جایی که تصمیم میگیرین شیب زندگیتون رو به بالا تنظیم کنین با شما جنگ میکنن. همه چیز در مقابل شما قرار میگیره. قوانین نانوشته قفلت یادتون هست؟ این قوانین پیروان بسیاری داره. اونا تو دستگاه شخصی ساز خودشونو میزنن و تحمل ساز مخالفو ندارن. اونا نمیخوان شما شرط انصاف رو به جا بیارین. خوب نیست وفاداری شما در جمع احساس بشه؟ گاهی زیر باران کم لطفی ها و دشمنی ها پناه نمیابین و گاهی به تیر نیرنگ و چشم تنگی ها
زخم برمیدارین، ولی همون وفاداری مرهمیه که برای زخم هزار تیر و پیکان کافیه. از بیدل بشنویم که میگه: حیرتیم اما به وحشتها هم آغوشیم ما، همچو شبنم با نسیم صبح خاموشیم ما. هستی مهوم ما یک لب گشودن بیش نیست، چون حباب از خجلت ازهار خاموشیم ما. شور این دریا فسون استراب ما نشد، از صفای دل چو گوهر پنبه در گوشیم ما. خواب ما پهلو نزد بر بستر دیبای خلق، از نی مژگان خود چون چشم خس پوشیم ما. بر هم نتواند از ما کرد رفع تشنگی، جوهری ما بز دم شمشیر می نوشیم ما. گاه در چشم تر و گه در مژه، گاهی به خاک، همچو اشک ناامیدی خانه بر دوشیم ما. شوخ چشمی نیست کار ما به رنگ آینه، چون حیا پیراهنی از عیب می پوشیم ما. چشمه بیتابی اشکیم از طوفان شوق، با نفس پر می زنیم و ناله می جوشیم ما. مرکز گوهر برون گرد خط گرداب نیست، هر کجا حرفی از آن لب سرزند گوشیم ما. اگه نقشه‌ای وجود نداشته باشه، راهی هم وجود نداره. اگه عهدی وجود نداشته باشه، وفایی هم وجود نخواهد داشت. و اگه آتشی نباشه، دودی هم نیست. همه اون چه که در اطراف خودتون میبینین با زبان بی زبانی عهدی رو فریاد میزنن که همچون علفی خوراک برای غفلت شما شده. یعنی درک این مسئله اینقدر دشواره؟ آیا همه اینا اتفاقه؟ اینا همش بازیه؟ شما هم ناخواسته تو این بازی پرتاب شدین؟ هیاهوی طوفان زندگی دیر یا زود فرو میشینه. اون که اوج گرفته ذره غبار به تنش نمینشینه، اما اون که فرو رفته میزبان همه این خاک پس از طوفانه. آتشی را که شرر داشت به شب در برخیش، صبح دیدم که نهان گشته به خاکستر خیش. گفتم ای آتش افسرده نهان بهر چه‌ای؟ گفت خاکی است که خود ریختم بر سر خیش. دست های بسیاری به سوی ما دراز شده، حتی اگه هیچ دستی رو نبینی، یک دست همیشه به سوی تو دراز شده. او معنی زمین خوردگی رو میفهمه، خودش به تو چشونده که حالا این دست رو میبینی. نگاه کن، اونقدر به دورها نگریستی که نزدیکانت رو ندیدی، اونقدر به زیبایی های وجودت خط کشیدی که اگه خودتو در این آینه ببینی و نشناسی تعجبی نداره. عهدها بود که شکستی، لحظه به لحظه گوش بر شنیدنی ها بستی و دهان بر ناگفتنی ها گشودی، ولی اون ابر و باد و مه و خورشید و فلک همچنان در کارن و همچنان تو در بازار دنیات همچنان هوشیاریت رو میفروشی. همه خریدار هوشیاری تو هستن و تو هم اون رو به بهای غفلتی بزرگ میفروشی و با جیبی پر از توهم به آشیانه برمیگردی. همه میخندن، تو هم میخندی. ابر و باد و مه و خورشید و فلک قهقه سر میدن. این حراج بی‌نظیر قومی رو شاد کرده. ای بازنده به ظاهر برنده، تو همچنان زیبایی، برای همینه که همه چیز از بهر تو گشت فرمان بردار. این لشکر فرمان بردار منتظرن. خدا رو چه دیدی؟ شاید پاد به یه سنگی خورد و پیراهنت به شاخهی گیر کرد، زمین خوردی و فرصتی پدید آمد و تو کمی با خودت تنها شدی. شاید پر کبوتر حکمت شانت رو لمس کرد، و شاید آب چشمه معرفت تصادفاً به چهرت نشست، و شاید تو باز زیبا شدی. به تنهایی گرفتارن مشتی بی پناه اینجا، مسافرخانه رنج است یا تبعیدگاه اینجا. غرض رنجیدن ما بود از دنیا که حاصل شد، مکن عمر مرا ای عشق بیش از این تباه اینجا. برای چرخش این آسیا به کهنه دلسنگ، به خون خیش میغلطند صدها بی گناه اینجا. نشان خانه خود را در این صحرای سردرگم، بپرس از کاروانهایی که گم کردند راه اینجا. اگر شادی سراغ از من بگیرد، جای حیرت نیست، نشان میجوید از من تا نیاید اشتباه اینجا. تو زیبایی و زیبایی در اینجا کم گناهی نیست، تو زیبایی و زیبایی در اینجا کم گناهی نیست. هزاران سنگ خواهد خورد در مرداب ما اینجا.
دوستان عزیز چلچراغ و عاشقان ادب ایران زمین، همچنان همراهیتون رو پاس می‌داریم. هیچ کاری بدون لوازم اون کار انجام شدنی نیست. برای عاشقی باید دل رو از خواب بیدار کرد، همون که معنی وفاداری رو بر پیشانیش حک کردن، همون که قدر میدونه وقتی مثل گلی میشکفه جهانی رو مثل بوی خودش میکنه. انتخاب با شماست. البته که کار سختیه، یعنی انتخاب سختیه، ولی عاشقی که آسونه. واقعا به نظر شما دشمنی کردن سخت‌تر یا عشق ورزیدن؟ گره ها رو باز کنین، چرا نمیذارین ذهنتون نفس بکشه؟ برای همینی که در اولین گره واموندین، در تمام طول عمر تنها وجودتون رو از گره ها پر کردین، کلافی پیچ در پیچ که هیچ احساسی نمیتونه در اون به راحتی چرخی بزنه. خودتون کردین، انقدر انگشت رو به دنبال مقصر به اطراف نچرخونین. تمام اشتباهات شما و کجروی ها به دستان شما صورت گرفته. لطفاً اسم تقدیر و قسمت و سرنوشت رو هم روی اینجور چیزا نذارین. چنین شد، چنین نبود، میتونست چنین نباشه. وفای به عهد نکردی، این همه محبت رو دیدی و دنبال سرچشمه‌ای نگشتی، مفت گرفتی و نبخشیدی. تعارف که نداریم، کم نبودن کسانی که از میان نوشته ها اشعار و افکارشون آدرس سرچشمه رو دادن و تو رو به خودت دعوت کردن. حالشو نداشتی، حوصله‌شو نداشتی، ناز دنیا رو خریدی و عشوهش رو سرمه چشمت کردی. ولی این سکه یه روی دیگه هم داشت، یادت رفت که باید به سوی سرچشمه حرکت کرد، نه به قول فروغ به جوی حقیری که به گودالی میریزه. همین عقلی که با سنگ حقیقت خانه می سازد، زمانی از حقیقتهای ما افسانه می سازد. سر مغرور من با میل دل باید کنار آمد، که عاقلان کسی باشد که با دیوانه می سازد. مرنج از بیش و کم، چشم از شراب این و آن بردار، که این ساقی به قدر تشنگی پیمانه می سازد. مپرس از من چرا در پیله مهر تو محبوسم، که عشق از پیله های مرده هم پروانه می سازد. به من گفته بیابان گرد غربت کیستی؟ گفتم پرستویی که هر جا می نشیند لانه می سازد. مگو شرط دوام دوستی دوریست، باور کن همین یک اشتباه از آشنا بیگانه می سازد. و چند کلمه با تو دوست شاعرم، با تویی که می خوای شعر بگی. اندیشه ها شعر می سازن، شعر ابزار اندیشه است. بازی با کلمات از خیلی ها برمیاد، ولی باور کن که نقش مفاهیم و معانی از دیوار روزگار هیچگاه پاک نمیشه. میشه بسیار گفت، پیچیده یا ساده، خلاصه یا طولانی، غزل یا قصیده. ولی اگه کبوترانی که بر خط این سپیدهای بینشان مینشونی پرواز بلد نباشن، در قفس نوشته های شما خوابهای کاغذی میبینن. و اگه از چشمه اندیشه شما آب خورده و برق عشق رو تو چشمای شما دیده باشن، بر بام اندیشه مخاطبانتون میشینن و نشانی آدمیت رو رو دلها حک میکنن. باید اینقدر تو را توی این شعر بریزم تا لبریز شوی از پیاله دلتنگ کلمات. دیشب وقتی خواب بودم پاییز رسید، و این یعنی باید کمی گریه کنم، اما نه دیگر بس است. باز هم دارم قدم میزنم و بلند بلند فکر میکنم در این شعر. انگار تمام بیقراری های عالم را دوختم به دلم، و دلم را به رفتن، و رفتن را به کوچه‌ای بن‌بست. تا یه برنامه دیگه و هفته دیگه، بدرود.